برای درست کردن این ترامیسو اقتصادی و خوشمزه با من همراه باش. زردهای تخم مرغ رو از سفیدها جدا می‌کنیم و اگه جدا نشدن خونسردیتون رو درست مثل من حفظ کنید. هر کدوم رو توی ظرف جدا می‌ریزیم. زردها رو به مدت 5 دقیقه با دور تند همزن می‌زنیم و شکر رو بهش اضافه می‌کنیم و 7 دقیقه دیگه با دور تند همزن می‌زنیم تا کرم رنگ بشه، به همین صورتی که مشاهده می‌کنید. وانیل و پنیر ماسکارپونه رو اضافه می‌کنیم و در حد مخلوط شدن هم می‌زنیم. نوبت به سفیده‌های تخم مرغمون میرسه. توجه داشته باشید که سفیده‌ها باید فومی شکل بشه و از ظرف بر نگرده، به همین صورتی که مشاهده می‌کنید. سفیده‌های فومی شکل رو تو 2 مرحله به ترکیبمون اضافه می‌کنیم و در حد مخلوط شدن هم می‌زنیم. خامه قرنادی رو توی ظرف جدا می‌ریزیم و با دور تند همزن انقدر می‌زنیم که از کاسه بر نگرده. خامه رو اضافه کرده و خوب ترکیب می‌کنیم. نوبت به اضافه کردن 1 فنجان قهوه‌مون میرسه. من از قهوه فوری گلد استفاده کردم که هیچ فرقی با اسپرسو نداره و طعم خیلی خوبی به دسرمون میده. بیسکویت ها رو کف قالب مورد نظرتون بچینید و یه لایه از ترکیبی که آماده کردیم بهش اضافه کنید. برای خوشمزه‌تر شدن دسرتون میتونید از موز، گردو، پودر کاکائو یا پودر قهوه استفاده کنید. اگر از قالب کمربندی استفاده می‌کنید، از ترکیب مایع با قیف استفاده کنید که وقتی از قالب جدا کردید فرم کیک داشته باشه. واقعا این یه ترامیسوی بهشتیه. حتما امتحانش کن.